یه دونه از میلا رو بگیر جناب. پاتو بده جلو. پاتو بده جلو. باید تو من اول فرستاد برم. یه پا جلو یه پا اینجا. دستت باز. واو چه باحال هست. خیلی باحاله یک جا باشه بیا فقط اینجا بیفتی یه صدای بدی میده. چرا نمی‌ترسه؟ چرا من انقدر ترسیده؟ مامان چی تو ازم Thank you.